در شهر بغداد هستیم، شهری با تاریخ غنی ولی داستان‌های غم‌انگیز. واقعا برای اون حس جالبی داره که الان توی این شهر بغداد حضور داریم، شهری که یه زمانی پایتخت کل حکومت اسلامی بوده که شامل حتی ایران، خود عراق تا حتی مصر می‌شده و قبلتر از اون پایتخت سلسله پارسی ساسانیان هم تو همین منطقه بوده، تو شهر تیسفون که بغل بغداده و به خاطر همین میگن اسم بغداد ریشه پارسی داره به معنی خداداد. همچنین شهریه که وسط بین النهرین، جایی که میگن مهد تمدن‌ها که تو ولاگ قبلی حسابی به این موضوع تمدن‌ها هم پرداختیم. و این شهر بغداد همین شهری با این همه ویژگی تاریخی جالب، میدونیم که تو دهه‌های اخیر چه شرایط سختی و پشت سر گذاشته، چه داستان‌هایی داشته، جنگ‌هایی که برای عراق پیش اومده، چه بمبگذاری‌های داعش و القاعده. و حالا می‌خوایم بریم ببینیم که الان توی سال 2024 این شهر به کجا رسیده، بازسازی و ترمیمش به چه شکلی انجام شده، امنیت چجوریه و مردم الان دارن چجوری زندگی میکنن. واقعا حس غریب ولی حس خیلی قشنگی داره حضور توی این شهر. بریم با هم دیگه این شهر رو ببینیم. من نیکا هستم. من حسین از کانال پرشین اکسپلوررز. با ما همراه باشید برای یه تجربه آموزنده دیگه. حالا اومدیم توی این منطقه بغداد قدم بزنیم و این الان یه بازار مال دوران عثمانی 120 سال توی این حوزه داره فعالیت میکنه. تزیینات کریسمس در بغداد عراق. 4 تا از فرزنداشو توی این حمله از دست داده بوده. اینم از دورمم. صبحونه‌هاش خیلی خوبه. موزه ملی بغداد رو ببینیم. حالا رسیدیم به قشنگترین قسمت این موزه. قصر نبوده به خاطر این شکلی که داشته و مهمون نوازی همیشگی تزیزان عراقی. واقعا جنگ چیز بدیه، یعنی هیچ طرفی هیچ وقت برنده نیست. کازینو داره اینجا. وای اینو نگاه. دور تا دور. بله هستم. خانم من خانم اتوسا بختیاریه. میگه که این غذا از زمان سومریا به همین شکل خورده میشده. با دوست راهنمای عزیزمون ابراهیم هستیم. A lot of people they die for no reason. اینجا میتونیم بیایم ببینیم شب توی بغداد چه خبره. حسابی مجذوب شدم، تحت تاثیر قرار گرفتیم. واقعا فرهنگ غنی دارن، انقدر خوش اخلاق، انقدر محترم. هم رود دجله که از وسط بغداد رد میشه. حالا اومدیم توی این منطقه بغداد قدم بزنیم و زندگی روزمره این شهر رو قشنگ از نزدیک حس کنیم. الان روی پل شهدا وایستادیم که بغداد قدیم و به بغداد جدید وصل میکنه. الان اون طرفی که میبینیم بغداد، یعنی شهر بغداد بوده قبل از سال 1960 کلش اون طرف بوده. بغداد مال زمانی که عثمانی‌ها بودن اونجا کلی ساخت و ساز کردن. اون ساختمونی که بغل این برج ساعت پشت اون درخت‌ها میبینید اون تمامش سبک عثمانیه و ساختمون ارتش بوده. بعد از اینکه عثمانی‌ها شکست میخورن و انگلیسی‌ها اومدن اینجا رو یه مدت تحت کنترل داشتن، این برج ساعت انگلیسی‌ها میسازن. یه سری از معماریایی که توی این بغداد قدیم می‌بینیم مربوط به زمانیه که انگلیسی‌ها اونجا بودن. از اون طرف تا
اونجایی که اونجا می‌بینیم تمامش ساختمونایی هست که هم توی دوران عثمانی ساخته شده، هم توی دوران تسلط انگلیسی‌ها ساخته شده، هم یه تعداد زیادیش هم مال دورانیه که بعدش عراق مستقل میشه و سلطنت هاشمی‌ها اینجا بوده. تمام این دوران مربوط به این طرف بغداد قدیمه که الان می‌خوایم بریم تو خیابون المتنبیش قدم بزنیم که یه بازار قدیمیه اونجا قرار داره و حالا این طرفش که بغداد جدیده اینا همه از سال 1960 به بعد که جمهوری تشکیل شد اینجا انقلاب شد و جمهوری شد اومدن اون طرف شروع کردن به شهرسازی و به خاطر همین الان هم سکونت اصلی اون طرفه توی بغداد جدیده و بغداد قدیم دیگه الان تو اینجا هم سکونت هست ولی خیلی‌ها تو اون زمان از این طرف رفتن اون طرف و اینور کلی بازار و مدارس و نمیدونم یه سری ساختمان‌های اداری برای کارهای این مدلی بیشتر توی قسمت بغداد قدیم هنوز حضور داره و همچنین خب سکونت هم هنوز هست. این الان یه بازار مال دوران عثمانی که بهش میگن سارای و هنوزم به عنوان بازار داره استفاده میشه. سبکش کاملا سبک اون قدیمی عثمانیه. خیلی باحاله. آره کنم عصر باز میکنه. چه باحال چایی همجوری گذاشتن. اینا خیلی بالا، اینا همین محافظای قصر خرس‌آباد که فردا توی موزه می‌بینیم. این هم که دروازه اشتاره که توی ولاگ قبلی راجع به تاریخش صحبت کردیم، دروازه شهر بابله. این هم طاق کسرا که توی ولاگ قبلی راجع بهش صحبت کردیم، مال زمان ساسانیان توی عراق. یکی عکس از مارش های جنوب عراق که در واقع میشه یه جورایی مثل مرداب یا باطلاق ولی یه سری آب چمنزار خیسه در واقع که کناراش کلبه ساختن. خیلی فضای قشنگیه توی جنوب عراق. فرصت نشد توی این سفر بریم ولی میگن بزرگترین وتلند ها یا همون مرداب های کاربردی بهش بگم تو فارسی هست که توی این ناحیه توی خاورمیانه وجود داره. چی گرفتی؟ زمینی با طعم مرغ. به به. کنار این کافی شاپ خیلی معروفشونه، میگه 120 سال قدمت داره، 120 سال تو این حوزه داره فعالیت میکنه و کافی شاپ خیلی قدیمیه. گفت میتونیم بریم یه چایی چیزی بزنیم. بریم بزنیم. چی داره؟ سلام علیکم. کافه خیلی قدیمی و سنتی. خب همین الان ما فهمیدیم که این کافی شاپی که توش اومدیم قدیمی ترین کافی شاپ کل عراق و 120 سال بالای 120 سال قدمت داره. اسم این کافی شاپش هم هست شابندان که حالا بیرونش رفتیم یه ویدیو ازش میگیریم. عکسی که اونجا می‌بینیم مؤسس این کافه است.
اینم تزیینات کریسمس در بغداد عراق. راجع به آب و هوا هم یه توضیح بخوام بدم، ما توی ماه دسامبر اومدیم یه هفته قبل کریسمس و الان اینجا هوا به نسبت سرده. میگفتش که بهترین زمان برای اومدن یه ماه قبل از الانه که هوا خیلی خوب و معتدله، در واقع میشه وسطای پاییز رو به آخراش. از اون طرف هم توی بهار، وسطای بهار خیلی خوبه، تابستونش خیلی گرمه. بهار به نظرم خیلی باید جذاب باشه چون روزا هم طولانی تره، ولی الان هم که ما اومدیم به هر حال بد نیست هوا، ولی خب شبا سرد میشه دیگه، شبا یه ذره باید کاپشن و اینا بپوشیم. یه چیز مهم که راجع به این خیابون باید بگم اینه که توی سال 2007 که بمبگذاری‌های القاعده تو اوج خودش بود، کل این خیابون رو ترکونده بودن، خراب کرده بودن. حتی صاحب اون کافی شاپی که الان توش بودیم 4 تا از فرزنداشو توی این حمله از دست داده بوده. بعد از سال 2007 این خیابون زیبا رو با همون سبک قدیمی خودش، با همون حس و حال بازسازی کردن. خیلی این داستان غم انگیز ولی واقعا جالبیه. این راهنما میگفت که دلمه‌های عراق خیلی خوشمزه است و خیلی هم معروفه، یکی از معروف‌ترین غذاهای عراقه. حتی تو خیابون هم همجوری به صورت دستفروش میفروشن. این شهر قدیم بغداد امروزه دیگه همش شده محل کسب و کارهای مختلف. هر گوشه شهر یه کسب و کار خاصی تمرکز داره اونجا و تمام این ساختمانایی که در قدیم توش زندگی میکردن الان بیشتر شده حالت انبار برای نگه داشتن وسایل این کسب و کارا. راهنمامون میگفت الان فقط حدود 10% جمعیت بغداد توی این سمت قدیمی شهر زندگی میکنن و بقیه توی سمت جدیدن. الان این قسمتی که اومدیم مثلا قسمت کسب و کارهای لوازم مو و سلمونی و اینجور چیزا خیلی رایجه و تو هر کدوم از این مغازه‌ها که نگاه کنی یه سری لوازم بهداشتی و لوازم تقویت مو و اینجور چیزا میتونی پیدا کنی. این مغازه حاج زباله که اینجا میبینید قدیمی ترین آب میوه فروشی اینجاست، بالای 125 سال قدمت داره. بریم داخلش هم ببینیم. آب انار داره، انگور، آب انار و انگور درست میکنه. میگفتش که تمام رئیس جمهورای اینجا توی عراق به این آب میوه فروشی اومدن و از اینجا آب میوه گرفتن. کلی هم عکسای مختلف، احتمالاً همون عکسای آدمای معروفی هم که اومدن اینجا رو روی این دیوار گذاشته. یه چیز برگریزون که راجع به اسم صاحب اینجا الان فهمیدم اینه که اسمش زباله بود که ما گفتیم که چه اسم عجیبی داره، فکر کردیم اتفاقی شبیه زباله فارسی، فهمیدیم که واقعا اینجا هم به معنی همون زباله است و طرف مامانش به خاطر اینکه 4 تا از فرزنداش مرده بودن، پنجمیش برای اینکه نمیره یه اسم زشت روش گذاشته که مثلا چشم نخوره و سالم بمونه. چه ربطی داره؟ و به خاطر این واقعا طرف اسمش زباله بوده. و یه چیز جالب اینجاست که اینجا بالای 100 ساله که فقط داره آب انگور و آب انار میفروشه و با این حال انقدر معروفه و انقدر خوب کارش گرفته. یعنی بهترین مثاله برای این پدیده‌ای که وقتی انحصاری وارد یه دونه حرفه خاص میشی انقدر میتونی توش پیشرفت کنی تا اینکه مثلا بخوای چندین حرفه و چندین محصول مختلف رو مثلا داشته باشی. اون می‌خوایم پول بدیم به این نمیگیرن. این کلا فرهنگ عراقی‌ها اینه که خیلی مهمون نوازن. هر چی می‌خوای به عراق، من خودمو کشتم میگم بابا شکرا جزیل. کلا خیلی خیلی مهمون نوازن و قبلا هم من دیده بودم آدمای زیادی اینو گفته بودن که اینجا نمیذاره مثلا خارجی میبینن، مهمون میبینن نمیذارن پرداخت کنی، بعدم فرقی نداره ایرانی باشی، آمریکایی باشی، نمیدونم چینی باشی، کلا مهمون نوازن. یه توتو که چقدر کثیفه نیست گرفتیم که بریم سمت مقصد بعدی. بعد باش شونه بزنیم با توک. این توک-توک‌ها خیلی چیز پدیده نسبتاً جدیدی هستند توی بغداد. انقدر که اینجا ترافیکه و رفت و آمد سخت شده بوده که این توک-توک‌ها رو آوردن رایج کردن که یه ذره بشه راحت‌تر در این ترافیک حمل و نقل کرد توی این شهر. كيف الامل مات الامل مات الامل مات
العالم نعمة ألوان، يا اسود يا ابيض كيف الامل مات، الامل مات، كيف الامل مات، الامل مات، الامل مات، يا والعالم نعمة الوان، يا اسود يا ابيض كيف الامل مات، الامل مات. اینجا پارلمان، اینم ساختمون نخست وزیره که الان سودانیه. كان في مدرسة هناك كان مستشفى بعديه قلب مخزن بعديه وبس فقع. این هم که میبینین کمان پیروزیشونه که صدام بعد از جنگ با ایران ساختتش که بگه ما پیروز شدیم. سال 1991 ساختتش. اینم قراره یکی از شعبه‌های هتل موونپیک باشه، یه هتل خیلی لوکس جهانی. هنوز ساختش کامل نشده. اینم سفارت ترکیه. این مسجد از طرف مصر اهدا شده. كيف الامل مات، الامل مات. دبابة تعزف اصوات، كباس يحرق كل شي، شباب تموت على الفاضي، بلاد لون رمادي. ابو جعفر منصور میگن که بنیانگذار بغداد اینه که یکی از سلطان‌های سلسله عباسی. الحرية انسرقت بطل في لون ازرق، السماء ملاني طيارة تفيي على كل الحارة، مركبة لا تنقل ناس، مركبة لا قتل الناس، بنطل على اینجا الان ترافیک بغداد رو می‌بینیم که میگه همیشه همینقدر شلوغ و پر ترافیک. 10 میلیون جمعیت داره. دیشب حتی ساعت 11 شب ما داشتیم برمیگشتیم دیدیم که همینقدر ترافیک و شلوغ بود. ولی خب از یه لحاظ جذابش میکنه که همیشه اینجا زنده است و پر انرژی. وزارت عدل همون وزارت قوه قضاییه، وزارت قضاییشون میگه این قسمت بغداد که اسمش از خیابون حیفا سبک شوروی طراحی شده. میگه بعد از اینکه تو سال 60 جمهوری عراق تشکیل شد، یعنی انقلاب شد و جمهوری تشکیل شد، شروع کردن این سبک رو استفاده کردن. قبلش بیشتر سبکای اروپایی و فرانسوی و اینا خیلی رایج بود. برای شام اومدیم رستوران دربونه، یکی از رستوران‌های خیلی معروف بغداده که راهنمایی می‌کنه. خوشگله. اومدیم غذای عراقی بخوریم توی یه رستوران سنتی. درخت کریسمس این با حصیریه خیلی بالا. خیلی خوبه. همین اینجا بشینیم کنار آکواریوم. یکی از ویژگی‌های این کشورهای عربی که توی سفر 2 سال پیشمون هم حسابی ازش بهره بردیم، این قلیونای فوق‌العاده ارزونه. اینجا الان ببینین یه همچین قلیونی با همچین طرح و تزییناتی اینجا الان میشه در حد $4 $4-5، در صورتی که اونجا توی آمریکا $30 به اضافه مالیات و حق سرویس و نمیدونم همه اینا باید بدی که دیگه ساده ترین قلیون رو بگیری. خلاصه اینم از قلیون عراق. اولین قلیون رو توی عراق گرفتیم. اینم از غذامون. اوکی نمیده که در میزنه. اینم از دولمه. دولمه یکی از معروف ترین غذاهای عراق اینجا که اگه اومدین پیشنهاد میکنیم شما هم اینجا امتحان کنید. و کباب عراقی با بادمجون و سیب زمینی. اینم از قلیون $4 حسین. قلیون نکشید. میگه که اینو سیب زمینی و گوجه فرنگی و این بادمجون و کباب و همه رو با هم میکس میکنن و میخورن. اینم از دوغمون که بهش میگن لبن اینجا.
اینم از دسر And we eat it with, like with tea. We drink tea with it. داریم این رستوران زیبا رو ترک میکنیم. قیمت غذاها هم همش با هم شد حدود $28 که خب خیلی دیگه، دسر و قلیون و 2 وعده غذای مفصل و همه چیز که داشتم میگفتم اگه تو آمریکا بودیم $28 قلیون رو به تنهایی هم پوشش نمیداد. آره خلاصه حسابی حال کردیم. صبح خیر. اینجا هم محلیه که صبحونه هتلمون رو توش میدن. تزییناتش همچنان قشنگ و زیبا. صبحونه هاش خیلی خوبه، یعنی اصلا فکرش هم نمی‌کردم اینقدر صبحونه خوشمزه داشته باشه. آره حسابی املت و سیب زمینی و ترشیای خوشمزه همه رو با هم قاطی کردم. اینم فضایی که توش املت رو میدن. می‌بینیم که کلی ترشیجات خاورمیانه‌ای داره و آخراشه دیگه، املت و اینا، سیب زمینی با گوشت، پیراشکی و پیتزای گوشت و 2 نوع پیتزای دیگه. کلاً خیلی غذاشو دوست داشتیم. اینم که 2 تا سوپ داره. سوپ. این طرف هم یه حالت کافی شاپ داره که هرچی بخوای سفارش میدی. این آقا هم که غذا رو سرو میکنه خیلی بامزه است. شکرا. اینم میدون آزادی شهر بغداد که زمانی که از پادشاهی به جمهوری تغییر دادن اینو ساختن. سوممونه توی عراق و حالا اومدیم موزه ملی بغداد رو ببینیم. این هم جزء موزه هایی هست که واقعا آدم باید بهشون رفت، به خاطر اینکه بالاخره تاریخ عراق جزء قدیمی ترین تاریخ های بشره و قطعا این موزهش دیدن داره. و حالا باز دوباره با دوست و راهنمای عزیزمون ابراهیم هستیم. آیدی پیج اینستاگرامش هم براتون میذاریم، اونایی که میخواین بیاین عراق توی توضیحات ببینین و میتونین با ایشون تماس بگیرین. خیلی تا الان راهنمای خوب و مفیدی بوده برای ما. مال زمان قبل از اکدیانه، 4-5 هزار سال قدمت داره. این استوانه‌های خط میخی مربوط به زمان آشوریانه. اون بزرگه تمام پیروزی‌های آشوریان رو روش مستند کرده و این 2 تا کوچیک‌ترا رمزای میلیتری، رمزای ارتشیشون رو نوشته. اینجا پنجه‌های شیره و اینجا محل قربانی بوده تو زمان آشوریان، تقریباً 2700 سال پیش. این از نظر من حتی شاید جذابترین نقطه موزه باشه و دلیل اصلی که میخواستم حتما این موزه رو بیایم همین مجسمه های محافظای قصر خرس‌آباد بودن. قبلا میرفتیم تونستی بری تو خود خرس‌آباد اونجا قصر رو ببینی و این مجسمه ها رو تو خود محل اصلیش هم ببینی، ولی داعش اومده بود اون شهر رو گرفته بود، موصول و خرس‌آباد و همه اون شهرهای تاریخی رو زده داغون کرده، خراب کرده و دیگه توی قصر اصلی نمیشه اینا رو دید. الان تنها جایی که میتونی اصلش رو ببینی همین موزه بغداده و یه نمونهش هم توی موزه لوور پاریسه. این هم یه ورژن کوچیک‌ترشه. برای قسمت‌های مختلف قصر اینا رو میذاشتن دم ورودی به عنوان محافظ در برابر مثلا روح‌های پلید، شیطان‌های دیوای سیاه، نمیدونم اینجور چیزا توی دوران آشوریان. و این آشوریان هم همش قبل از هخامنشیانه، یعنی با وجود این همه شباهتی که می‌بینیم مثلا آثار دوران هخامنشی توی ایران، ولی اینا قدیمی‌تره و مال آشوریانه توی عراق. اونی که تو موزه لوور بود یکی بود مال سارگون 2، دقیقاً ابعاد بزرگتری بود توی موزه لوور. اینی که اینجا دیدیم which one is the one that's over here؟ اونی که الان اینجا می‌بینیم بالایی تر است یا یکم قدیمی تر از اونیه که تو موزه لوور. ظاهرش هم مشخصه که قدیمی تره. وقتی پیداشون میکنن همه چیز زیر زمین بوده، نگاه رفتن زیر زمین پیدا کردن و اونی که تو موزه لوور این یکیه.
اینجا یه لوح شکسته رو می‌بینیم که یه دونه شاه داره تیر میزنه به یه شیر و اون موقع رسم بوده که شاه‌ها میرفتن شیر شکار میکردن که لیاقت و قدرت خودشون رو ثابت کنن. اون موقع ها هم شیر زیاد بوده تو عراق ولی الان دیگه وجود نداره. این دیوارا مربوط به شهر وارکا میشن. اینم بهش میگن دیوار وارکا. اولین جاییه که نوشته پیدا شده نزدیک همون شهر اوروک که توی بلاگ اول راجبش صحبت کردیم. حالا رسیدیم به قشنگترین قسمت این موزه. راهروی ورود به قصر شاه. تمام این دیوارا مال خرس‌آباده که متاسفانه خود شهر تاریخیشو داعش کاملا تخریب کرده. ولی باز خوبه که اینجا انقدر خوب بازسازیش کردن، یعنی اصلا حس و حال و قشنگ آدم میتونه بگیره تو همین راهرویی که اینجا ساختن. روی این زمین 2800 ساله کلی طرح گل بابونه میبینیم. گل بابونه گل ملی تمام سلسله های عراقی بوده. این خدای علم و خردشون بوده. این هم یه دیوار رنگیه که نقاشی پشت تاج تخت پادشاهی رو نشون میده و چیزی که خیلی در موردش جالبه اینه که این رنگ سبز اوریجینالش رو هرچی مطالعه میکنن نمیتونن بفهمن که دقیقاً چجوری با چه ترکیبی از مواد اولیه تونستن این رنگ رو به دست بیارن اون زمان. حتی اون دروازه اشتار که آبی بود توی ولاگ اول دیدیم اونم همین ویژگی رو داره. هرچی مطالعه کردن تحقیق کردن نفهمیدن که اون آبی رنگ آبیش از چه موادی اومده. صلح بین آشوریان و بابلونیان. حالا از اینجا کلاً وارد قسمت اثرهای دوران بابل. اینور شاه آشوری، اونور بابلی. این نوشته در مورد قول و قرار صلحش. مجسمه عاج فیل. شیطان اصلی آزوزو توی آیین بابلی، منشورای خط میخی که زبان بین المللی حساب میشد اون موقع. میگفت حتی به مصری‌ها میخواستن پیام بدن با همین خط میخی خودشون میدادن و اونا یاد گرفته بودن توی اواخر دوران بابل. این هم یه قسمت از دیوارای ورود سربازا که توی شهر بابل توی ولای قبلی دیدیم که گفتم انگلیسی‌ها کندن و بردن همه نقشاشو، فقط یه دونش الان توی این موزه هست که میتونیم ببینیم. این هم دوتا قطعه اصلی از دروازه اشتار که توی ولای قبلی بازسازی شدهشو دیدیم توی شهر قدیمی بابل، ولی گفتیم که اصلشو بردن توی موزه پرگامون برلین و الان همین دوتا قطعهش فقط مونده توی عراق. این قسمت از موزه اختصاص داره به منطقه حضره و دوران پادشاهی حضره. پادشاهی حضره اولین پادشاهی عربی داخل عراق که از 3 قرن قبل مسیح تا 3 قرن بعد مسیح تو قدرت بوده. اون خدای خورشید خدای اصلی عربای قبل از اسلام. اون طرف خط آرامی که قبل از اینکه خط عربی بیاد خط اصلی عربا بوده و حتی خط عیسی مسیح، در واقع جد عربی و عبری و همه اینا که یه زبان سمتیک بوده به اسم آرامیک این خطش. زمانی که اشکانیان بر ایران تسلط داشتن با حضره روابط خوبی داشتن و نفوذ زیادی بهش داشتن، اما وقتی ساسانیان اومدن به پادشاهی حضره پایان دادن و خودشون کنترل کامل رو گرفتن. این شهر باستانی سمت شمال عراقه و متاسفانه مثل بقیه آثار باستانی شمال عراق عمدتاً توسط داعش نابود شده. نقشه شهر پادشاهی حترا یا حضر الحضر.
و بهترین جایی که میشه آثار اون دوران از عراق دید همین موزه بغداده. اینو ببین، آشوربیل، خدای خورشید تمدن خزر قبل از اینکه اسلام بیاد و مجسمه آزادی رو از روی این درست کردن و تمام این نقطه‌ها هم مال یه دیوار داخل قصره که داره یه دونه پارتی و در واقع یه جشن و مهمونی رو داره به تصویر میکشه. دیگه وارد قسمت اسلامی شدیم. اینا همه لوح‌های سنگی دوران اسلامه. این هم یه دونه محراب که از موصول آوردن. موصول یکی از شهرهایی که داعش توش کاملا خرابش کرده. تمام اینا مال شهر موصوله که داعش خراب کرده که قراره توی ولاگ بعدی ببینید. میریم سر میزنیم به بازمانده‌های این شهر تاریخی. این دروازه خیلی جالبه، درست مال بعد از زمان فروپاشی مغولاست و ترکیب مغول با اسلام. نگاه اون بالاش اژدها داره که از مغولا اومده، این پایینش عقاب داره. اسمي يوسف. ايه بابا يلا نساق يلا نساق. حالا اومدیم قصر خلفای عباسی رو ببینیم که کلاش قرمزیه. پایتختش توی عراق بوده و قلمروش تا کل ایران و مصر و همه جای کنونی رو گرفته بوده. در واقع مرکز حکمرانی اسلامی بوده. این البته وزارت دفاع، ربطی نداره به قصر اصلی. این طرف اون قصر عباسیه که الان میخوایم بریم ببینیم. این 1250 تا 750 سال پیش قدرت داشتن. این هم قصر اصلی عباسی که 800 سال پیش ساخته شده. البته میگن که احتمالاً مدرسه بوده، قصر نبوده به خاطر این شکلی که داشته. و اگه یه ولاگای تاجیکستان اون رو نگاه کرده باشید میدونید که خیلی از مدارس به این شکل درست میشده تو زمان قدیم. طرحش بیشتر به مدرسه میخوره و میگن شاید هم البته هم قصرشون بوده هم به منظور مدرسه استفاده میشده. خلاصه که این ساختمون 800 سال قدمت داره. بریم داخلش. حالا دوباره برگشتیم به شهر قدیم بغداد که دیروز اومده بودیم توی بازارش قدم زدیم. این دفعه اومدیم یه جهت دیگهش و میخوایم بریم حالا این قسمتایی که دیروز ندیدیم رو ببینیم. تمام این موزه هایی که ما اومدیم و دیدن کردیم برای اجنبی ها، یعنی غیر خودیشون 25,000 عراقیه ولی برای خودشون 3,000 عراقیه. یعنی برای ماها 17 دلار ایناست، برای خودشون مثلا 2 دلار. حالا این جایی که الان اومدیم اسمش هست مدرسه مستنصریه که خیلی شباهت داره با اون معماری که توی قصر عباسی دیدیم قبل از این و یکی از دلایلی که اصلا میگن احتمالا اون قصر عباسی قصد تاج و تخت نبوده و مدرسه بوده، همین تشابهش به معماری اینجاست. این مدرسه حدود 750 سال پیش ساخته شده و به عنوان سومین دانشگاه قدیمی دنیا شناخته میشه طبق گفته راهنمامون. اولش فقط آموزه‌های اسلامی بوده، بعدش دیگه آروم آروم علوم دیگه وارد میشه، مهندسی وارد میشه و دیگه همون به خاطر همین لقب دانشگاه قدیمی رو بهش دادن. مغولا وقتی حمله میکنن کلا تمام کتابایی که اینجا بوده رو میسوزونن، یه بخشایش رو تخریب میکنن. میگفتش که 450,000 تا کتاب توی این مدرسه یا دانشگاه بوده که همه رو مغولا سوزوندن. این آقا اومد گفتش که دوست دارین عکسای قدیمی اینجا رو ببینین؟ گفتم آره چرا که نه. So you can see how it looks like before. Oh, nice. Yeah.
1907 This is the picture in 1960. پشت دیوارش این شکلی بود. And this is in 1960. How the building house looked like. So it was rebuilt. اینو مغولا که خراب کرده بودن وقتی دیگه قبل از اینکه بازسازیش کنن این شکلی بوده و الان چیزی که می‌بینیم بازسازی شده است. آقا بهمون شکلات هم داد. شکرا. Thank you. مهمون نوازی همیشگی عزیزان عراقی. چیه برداشتم از این مسقطی. مسقطیه. ایوه. And this is Hammurabi. So everybody know Hammurabi. Oh yeah, of course. اولین کتاب قانون از حمورابی اینجا عکسش رو این فرشه کشیده. راجبش هم توی ولاگ اول عراق صحبت کردیم. و این خانم عکس نزیه الدینیمی تلفظش رو الان بهم گفتن اولین وزیر زن بوده توی کل کشورهای عربی توی عراق بوده و وزیر فرهنگ بوده. اینم عکسیه که اینجا گرفته. و باز دوباره داریم از این پلی که روی رود دجله رد میشه وسط بغداد عبور میکنیم و از اینجا منظره شهر رو میتونیم ببینیم. حالا اومدیم یادبود شهداشون رو ببینیم که یکی از نمادهای اصلی شهر بغداده. حتی توی سوغاتیاش هم ببینی، سوغاتی فروشی‌ها یا مثلا عکسای بغداد، همین شکل هندسی جالبی که می‌بینین رو میشه دید. یادبود شهداست دیگه، رزمندگان کشته شده همه جنگ‌های مختلف عراق، از جنگ با داعش گرفته تا حتی جنگ با ایران. طرحش میگن الهام گرفته از گنبد مسجده. بعد اون وسطش که حالا اگه از یه زاویه دیگه بریم میتونیم ببینیم یه پرچم عراقه که مثلا داره این کشته شدگان، این شهدا رو میبره به بهشت. کلا خیلی جالب و غم انگیزه که یعنی مثلا ما به کشته شدگان خودمون از سمت ایران میگیم شهید، اینا هم به کشته شدگان خودشون میگن شهید و واقعا جنگ چیز بدیه. یعنی هیچ طرفی هیچ وقت برنده نیست. الان هر دو طرف ادعا دارن که برنده‌ان ولی واقعا هر دو طرف فقط بازنده‌ان. کشته شدگان هم واقعا همشون روحشون شاد، حیفشون و کاش که هیچ وقت چنین جنگایی وجود نداشت که هر دو طرف بخوان این همه صدمه ببینن و این همه خانواده عزیزانشون از دست بدن. اینجا سندبادلند بود. کلا این افسانه سندباد و علاءالدین و اینا خیلی نسبت داده میشه به بغداد، واسه همین خیلی برام جالب بود و اینو دیدم. حالا اومدیم این یادبود شهدا رو از زاویه این طرفش ببینیم که داخلش رو بهتر میشه دید. اینم یه گروه که اومدن دارن با این نماد عراق عکس میگیرن. از این طرف حالا میتونیم داخلش رو ببینیم. این پرچم عراقه که دور جوری به یه حالتی پیچیده شده که مثلا اون شهید رو میخواد بگیره ببره به بهشت. کازینو داره اینجا. چقدر جالب. حالا اومدیم اینجا برای ناهار. گفتش که یکی از غذاهای خیلی سنتی و خاص عراق رو قراره بخوریم. عجب ماهیایی، عجب استیل باحالیه. بعد نگاه قشنگ ماهی‌ها رو تازه از اونجا انتخاب می‌کنیم. مثلا می‌بینیم کدوم ماهی رو برامون ورداره و بعد میاره اینجا سرخ می‌کنه. چقدر بامزه.
گفتش که اسم ماهیش کرب، نمیم کارب. الان فهمیدم ما به اینا میگیم کپور، ماهی کپوره. خب یه اتفاق جالب افتاد، اومدیم یه جای دیگه که حالا شانسی من اینجا رو دیدم و اونجا هم گفتم شاید بیخوده. من قبلا اینجا یکی بود بار بحثم شده برای اینکه غذامو دیر آوردن. مثلا من آوردمتون اینجا. گفتم خب که خیلی خوشگل بود. خلاصه بلندش کردیم اومدیم. آره حالا اتفاق جالبی افتاد، حالا کاملتر براتون تعریف میکنیم. ببین اینجا قشنگ پر آدمه، حس و حال و انرژی دیگه ای داره. ما اونجا رفتیم نشستیم، اصلا خوشحال نبودیم، یعنی گفت هیچ کس نبود، فقط خودمون بودیم. بهش گفتیم که خب ما الان از اینجا رد شدیم، خیلی وایب و انرژی باحالی داشت که چرا اونجا نرفتیم. همین دیگه، گفتش که اینجا کیفیتش بهتره، اونجا چیز دیگه سرویسشون خوب نیست. ما گفتیم که ما مزه غذا حالا برامون اولویت پایینتری داره نسبت به حال و هوا و جو، چون که اون چیزی که الان میبینیم و فیلم میگیریم برامون تا ابد میمونه، تا ابد ازش لذت میبریم از اون چیزی که میبینیم، و چیزی که میخوریم فقط لذتش همین الان میبریم، حالا یه ذره مزهش بهتر باشه. گفتیم پاشیم بریم. گفت خب اینو دیگه ماهیو کشته داره میپزه، باید $30-40 رو بدیم تا بتونیم بریم. گفتم اشکال نداره بریم، چون که یه بار الان روز آخرمونه توی بغداد و میخوایم از حال و هواش لذت ببریم. و پا شدیم اومدیم. حالا شما بگید نظر شما چیه؟ صحبت من درسته که اون چیزی که میخوریم فقط لذتش همین الان میبری، ولی اون چیزی که میبینی لذتش جاودانه تره؟ توی کامنت ها بهمون بگید. ببین حتی قسمت چیزام داره، قسمت کودکان، پارک بازی بچه‌ها هم داره. ماهی سرخ اینا رو ببین چجوریه، چقدر بزرگه. وای اینو نگاه. دور تا دور. این کجا اون کجا؟ خب این نگاهش کن. ماهی‌ها رو اینجا دارن می‌خرن. باز همون ماهیای کپور که میپزن ولی با ابعاد خیلی بزرگتر. بریم ورودیش هم بگیریم. این هم ادامه محوطه این باغه و این هم سردرش که ما از بیرون دیدیم و جذبش شدیم. البغدادی. ما اون برش دیدیم. البغدادی. جالبه، ما گفتیم دیگه امسال کریسمس رو تو کشورهای مسلمونیم درخت کریسمس نمیبینیم، ولی مثل اینکه هی داریم میبینیم به سبکای مختلف. سلام علیکم. سلام علیکم. اسم شما چیه؟ من مصطفی هستم عزیزم. خیلی خوشحالم. من کاپیتان تیم ملی عراق فوتسال. من هستم کاپیتان دجله پاشکا اونجا. اینا هم تیم شما هستن، بازیکن‌ها هستن؟ اونجا هستن مدیر تیم. بیا اونجا همه بازیکن، هم ملی تیم عراق. بیا بفرما. خیلی خوش اومدید. بیا مهمان منه. منتظر ماهیمون هستیم. ماهی مشکل نداره. هنوز نیومده. خب شما گفتین که فارسی از کجا بلدین؟ من درسی گرفتم اصفهان، دانشگاه آزاد خراسان. خب فوق لیسانس. گفتی خانومت هم از اونجا؟ من بختیاری. خانومت بله این سمت اصفهان. السلام عليكم. این دکتر علی مدیر تیمه، هم دکتر اونجا دکتر جلال، دکترة مديرة ورزشی، اونجا محمد، حسین، حارس، علی، سلام علیکم، عمر، اونجا کرار، اونجا مصطفى، اونجا همه بازیکن ملی تیم عراق فوتسال. شرفت بكم. نه خوشبختم. شرفت بكم. شرفت بكم. قولوا له خوش آمدید. بفرما دنا قوم بیا چای. بیا خانم نکته. بله هستم. خانم توسا بختیاریه. بله بفرما آقا حسین. همینجوری داشتیم اینجا راه میرفتیم، قدم میزدیم، یهو این آقای صدامون کرد، گفتش که بلاگریم. گفتیم که بلاگرم هستیم دیگه. خلاصه گفت از کجا؟ گفتیم از ایران. شروع کرد فارسی حرف زدن. خیلی خوش آمدید اینجا عراق. خانم نکته، آقا حسین، تشریف اونجا خیلی خوشحال شدم واقعا. خب چی میخوای؟
قلیون میخوای؟ پس شما محل اصلی زندگیتون من بغداده؟ بغداد شهرم بله من اصلا بسیار. بغداد چند هستم. وقت اینجا زندگی میکنی؟ بغداد؟ بعد از اینکه دانشگاه تمام نه من پیس 22 من مصدوم خب من کاپیتان تیم العراق من عمل کردم دبی میریم ایران هم درس گرفتم بی اچ دی هم اونجا 2 سال میمون اصفهان فقط اصفهان شهر خیلی خوشگله از تمیزه. بعد شما قبل از اینکه بری ایران فارسی یاد گرفتی یا همونجا من یاد فارسی خیلی زیاد نیستم فقط خیلی کم فقط به خاطر خانم من خب ولی توی دانشگاه خراسان هم دانشگاه هم خانم به زبان فارسی بود فارسی دیگه. فقط من زبان انگلیسی خیلی خوب فارسی هم خیلی خوب هم روسی هم خیلی خوب سه تا زبان بلدم بعد به عربی هم. تو بلدی یه زبان دیگه ما اسپانیایی بلدیم. اسپانیایی و انگلیسی. انگلیسی that's good if you want to can speak English we can speak English. نه ولی فارسی لذتش بیشتره. این کانال یوتیوب بله. اسم چیه؟ Persian Explorers. پرشین Explorers. اکسپلوررز. Persian Explorers. خب به سلامتی. Yeah, I can write it. الان من زنگ بزن خانم من حرفا به شما چقدر جالب. فقط الان وی بی ان فیلتر ایران خیلی ضعیفه من امروز برای ما هم چایی گرفتن چایی و شیرینی شیرازی من میشناسم من گفته به دوست من واقعا شیرازیه از تهرانیه. 100% من فکر شما شیرازیه چرا شیرازی آدمیان بزرگ چشم حالا همینجا نشستیم منتظر ماهیمون گفتیم که نکنه الان آورد ای بابا آورد اوکی بعداً گپمون رو میزنیم After fish. کلی طول کشید تا بیاره ولی عجب ماهیه به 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 چه کردن. میگه که این غذا از زمان سومریا به همین شکل خورده میشده کلا لقمه‌ایه دیگه ما ایرانی عادت نداریم نونو با لقمه بخوریم ولی اینو قشنگ میذاره توی لقمه روش یه ماش مزه ها میریزه و میخوره. الان برامون برنج هم آورد. حالا میخوایم با این دوستمون ابراهیم یکم راجع به شرایط سالهای اخیر عراق و بغداد صحبت کنیم و تغییراتی که اتفاق افتاده توی این کشور. میدونیم که خیلی تاریخ تلخی داشته تو دهه‌های اخیر عراق و حالا من واقعا خودم نمیخوام وارد اون داستانهای جنگ بشم مخصوصا جنگ ایران عراق خب خیلی موضوع حساسیه. میدونم که خیلی از شماها قطعا خیلی از شماها بیشتر از من راجع به اون جنگ میدونید و برای خیلی‌ها حساسه. من هر چیزی که بگم ممکنه که یه سری نقصا توش باشه و چون موضوع حساسیه یه سری‌ها ناراحت بشن. بخاطر همین اصلا وارد اون قسمت تاریخ نمیشیم. فقط در این حد بگم که پشت سر هم جنگ‌های مختلف داشت جنگ با ایران بعدش که میدونیم رفت سعی کرد کویت رو بگیره و بمبارون کرد کویت و حالا بعدن که آمریکا اومد صدام رو برکنار کرد ولی نیومد یعنی حمله کرد صدام رو از بین برد بعد نیومد یه جایگزین درست پیدا کنه و همین شد که القاعده فضای خالی پیدا کرد و اومد شروع کرد بمبگذاری. سالها عراق تحت حملات تروریستی القاعده بود بعدش داعش از القاعده انشعاب گرفت و یه مدت زیادی داعش اینجا حملات تروریستی میکرد تا اینکه دیگه تو سالهای اخیر یکم شرایطشون بهتر شده و آروم آروم دارن کشور رو بازسازی میکنن و امنیت رو دوباره برقرار کردن و آدما دارن اون شادی و نشاط قبلی خودشون رو دوباره به دست میارن. حالا میخوایم با ابراهیم عزیز راجع به این شرایطی که گذروندن یکم صحبت کنیم. این مکالمه قراره به زبان انگلیسی انجام بشه به همون شکل هم پخش میشه. زیرنویس فارسی اگه میخواین ببینین زیرنویس فارسی رو فعال کنین. ما دیگه جداگانه زیرنویس نمیذاریم برای این یه تیکه از ویدیو زیرنویس فارسی قرار دادیم و میتونین فعالش کنین که این قسمت رو به زبان فارسی هم بتونین ببینین. Okay, Ibrahim, thank you so much for taking us around. We've had an amazing time in Baghdad so far, and also in Karbala and Babil and all of that. So, and thanks for agreeing to have this chat about the recent decades in Iraq and Baghdad and how it's been. So my first question for you is how many years has it been since things started getting normal again after all the era of terrorist attacks? Beginning normal after we defeat ISIS from Iraq, like let's say in the end of 2017. 2017. Everything started to be good in let's say 2018. In 2018? Yeah, from 2018 till now because we are like in peacetime, and I hope it will still. Okay. So the country start to be more moving to the front. Okay, so how about the economy? Do you think it started rapidly growing after this? Yes. And the economy is like let's say every month, like after month, they start to be more and more good from how it was in the past. Because in ISIS time and before ISIS, it was like really bad because there is no business in the country. There is like
no, let's say, businessman come to Iraq because they afraid to come to a country is not stable like in politics. But now is more and more, especially like from Europe or from Gulf country, they are more and more invested in Iraq, and that is like really helping the economy system because it make it more and more modern. So during the times where the safety situation, security situation wasn't good, of course the economy also went down a lot. How did everyone make it through those times? How did the country make it through? Like you lived through that, right? How did people survive? The important things about that is like Iraqi people is really strong people and tough. That's why we pass all these crazy problems, and we are here. Like the people here is like all of us, like we how we say it, one hand. People like the country, so that's why we pass all these crazy things. So during those times, so first of all, when was the worst time between like 2003 until 2017? No, after 2003 the situation was good because the government is collapsed and the people was happy because the government is gone, but they doesn't know what will come in after. It's like from 2003 until 2005 the situation was good. After 2005 the situation started to be like a little bit bad. But he started to be very dangerous 2006, 6, 7, 8, and start to end at 9. This time it was like civil war between Sunni and Shia, between these two groups, and it's destroyed the country completely. Because a lot of people, they die for no reason, just because maybe your name is like Omar or your name is Ali. They can kill you for that reason. Wow. In both groups. So it destroyed the country in these 4 years, and like all Iraqi people suffering in this year, because even if you don't have one from your relatives die in this civil war, you will have like at least one from your friend or your neighbor have one. So you have close friends who died in the war, or like when the terrorist attacks, or one from high school. He was with me, and I stopped connect with him when we graduate from the high school, and because he was in like our neighbor, but in one day I see his picture and there was like a caption. He was like die in ISIS war. It was a little bit something shock to me. You see your friend like from 2 years, 3 years ago, and he died because he joined to the army when the ISIS come, and he died because this reason, like the ISIS come. What about in the Al-Qaeda bombings? No, Al-Qaeda, like let's say in my age we was like a little bit small, like young, so they was like focused on more old people, but even they was like killing everyone. Like there is nothing special for them. Anyone they doesn't like his ID or they just the name on another group, they can kill him very easy. And during the Sunni Shia wars, how big were these extremist groups who were fighting each other? In all Iraq, except the north province like Duhok and Suleimania and Erbil, because they are already have different government from Baghdad, like different region. So like nothing happened there, but otherwise all the area in Iraq, it was like in fire in this war. But how many people were participating? Because like the normal people don't kill each other. So the groups who were fighting each other, how big were they? They are very big, and the problem is they was washing the mind for the people. That's why the people was believe them thoughts that who make the war worse, because the people start to believe it. And so how did it stop? How did the people start living in harmony with each other again? Like after, let's say, 3 years from the fighting, the people start to realize all it was a joke, like let's say joke and lies from these groups. And they should live because they are, first of all, they are Muslim together. There is nothing different. So they start to realize, and they start a little bit stop fighting until the end. But it was not a long time, because like from 2009 until 2000, let's say 12, 13, it was like stable, but also not stable, go up and go down. And in the end also, in the end of 2013, ISIS show up, so it was like not stable time. So. But now it's good, and we hope it's still like that. Yeah, but it's a big lesson for. Yeah, the people should realize is that, and they should know we should live all of us together. Like it's one country. Like. So how do you see? I mean, I know there's
Of course, like many other countries, there's some corruption in the way the economy works. How do you see the future, like the trend going? Are you hopeful, or do you think Yeah, like for some sure. major changes are still? Is more, to me, I see it as more hopeful because now the new government is trying to build the country, and of course you see they are making a lot of bridges, a lot of new roads, a lot of buildings, and that's for sure helping the country to be more and more to the front. And yeah, all of us we are hope the future will be good. Okay, yeah, we hope so too. Lovely people, beautiful country, Thank lots you. of history. Yeah, I hope the tourism really grows like it deserves. And also in Iran, of course. We deserve a lot more than what we have, but yeah, hopefully things will get a lot better. And so I have another question. So what do you think people, or what are the thoughts about Saddam Hussein? Are there still people who think that he was a hero, or like what are the different thoughts about like the Saddam Hussein? In general, like people doesn't like him because he destroyed the country. Like 2003, it was like the reason from him. He arrived the country to the war, and after that to the civil war, because all of it has come after him. So he was the reason. But also like for sure, because you know in every area there is a group still following the old regime. But in general, this group doesn't living in Iraq. They are already outside Iraq. So, but in all Iraq, they doesn't like it. But so I heard that there's still like maybe not the majority, but a significant population who like think of Saddam Hussein as a hero. Is that true? Or Yeah, but like most of them, as I tell you, they are already outside Iraq. most of them are outside, not here. No, they're not, because already these people take a benefits from his government. Like maybe one from his family or one from the very closer for him. So he was already in good position at that time. So he doesn't care about the people. But now they are already like outside, like not in Europe, let's say, but in some Arabic country they live. Okay, so thank you so much for sharing your experiences welcome. with me. Yeah, do you have any crazy stories from those days other than of course the sad story that you already mentioned? My big brother, one day the Al-Qaeda entered to his school when he was in high school, and they killed the how we called it, the manager for the school, or what they call it in English, I forget the Mudir? Yeah, Mudir. They killed the Mudir, and he was in the school, and it was crazy because not me, I doesn't live it, but for him, it's like you're still young in high school and you see a terrorist group enter to your school to kill the Mudir, and you want to escape with your friend from the school. But Wow, crazy times. yes, it really was crazy times. It's like, but we thank God it's gone and end, and we hope he doesn't back, because the civil war was really crazy. Every day you see in the news there is bomb attack and people kill each other for no reason, so it's crazy. Thank you so much for sharing your experiences. You're welcome. خیلی گفتگوی خوبی بود. امیدوارم استفاده کرده باشین. میریم برای ادامه های ماجرا. حالا میریم که تو زنده ترین قسمت زندگی شبانه بغداد قدم بزنیم. اینم قسمتیه که داره زغالای قلیون رو آماده میکنه. میچسبید اگه قلیون میگرفتیم. سلام علیکم. چقدر جذابه قلیوناش، کاش گرفته بودیم ها، ولی دیگه گپمون رو زدیم و داریم میریم. جایی که اومدیم محله المنصور، خیابون الرواد اونجا اسمش رو میبینیم، و محل زندگی شبانه بغداده. بغداد در شب این شکلیه. یه دونه از مالاشونه توی همه خیابون منصور مال اسمش هم هست. آها، منصور مال.
اینجا منطقه المنصور جدیدترین نقطه بغداده که خیلی قسمت با کلاسشه و مخصوصا توی شب زندگی شبانه رو اینجا باید اومدید. اینجا میتونیم بیایم ببینیم شب توی بغداد چه خبره، روح و انرژی این شهر رو ببینیم. پشت سر منم که علامت سمواد الان میبینی اونجا که یکی از شخصیت‌های نمادینه که به بغداد منسوب میشه و اینجا هم که یه درخت کریسمس هم میبینیم و اینا مثل این که مثل ما ایرانی‌ها کریسمس رو برگزار میکنن. ذرت مکزیکی میفروشه اینجا به اسم ذرت ترکیه. چه وضعیتیه؟ ذرت مکزیکی برای چی باید بشه ذرت مکزیکی؟ احتمالاً به طور غیر مستقیم رسیده به اینا. اول رفته ترکیه. شیرازی که همه کشور رو برای خودشون اسمش رو عوض کردن. پنیر درست میکنن؟ پودر شیر درست میکنن. آخرمونه توی بغداد دیگه داریم فلنگو میبندیم بریم سمت اربیل کردستان و گفتم حالا توی بالکن هتلمون هم یه نشونتون بدم. الان ساعت 7 صبح این نمای منظره شهر رو داریم. بروسه هم که از ساعت 4:30 داره صدا میده و خلاصه اینم از منظره شهر بغداد از بالا. بریم که ببینیم اربیل کردستان که یکی از مدرن ترین جاهای عراق هستش چه شکلیه. امروز ابراهیم با یه تراک اومده دنبالمون. ماشینمون یهو عوض شد. اومدم من داشتم دنبال ماشینش میگشتم، بعد یهو از سرش از پنجره کرد بیرون گفت دنبال کسی میگردی؟ حالا میریم به سمت موصول، پایتخت داعش، پایتخت سابق داعش و بعدش کردستان عراق. بریم که با این ماشین ادامه ماجراهای عراقمون رو ببینیم.
دیگه از شهر بغداد خارج شدیم. خواستم یه چند تا نکته آخر در مورد شرایط کنونی عراق بگم، چون تو این ولاگ پرداختیم به اینکه مثلا عراق شرایط قبلنش چی بوده، الان چی هست، امنیتی که به وجود اومده، پیشرفتایی که داشتن، اینا رو مطرح کردیم. ولی لازم به ذکر بود که این نکته رو هم اضافه کنم. متاسفانه حالا با وجود همه این پیشرفت‌ها ولی یه مشکلی که هست اینه که نفوذ جمهوری اسلامی توی دولتشون خیلی زیاده و خب این یه سری عواقب منفی داره که من حالا از زاویه دید یه عراقی بخوام به قضیه نگاه کنم. کلا حالا ایرانی بودنم اگه بذاریم کنار، فقط بخوام بگم که عراقی‌ها این قضیه رو به چه شکلی می‌بینن. اولا که خب یه مشکلی که به وجود آوردن توی این کشور همون جنگ شیعه و سنی بود که راجع بهش صحبت کردیم که خب جمهوری اسلامی یکی از محرک‌های اصلی برای ایجاد این جنگ می‌بینن گروهک‌های وابسته به جمهوری اسلامی که قسمت شیعه قضیه بودن و خب این جنگ‌ها الکی بین دو تا گروه مختلف مسلمان‌ها پیش اومد تا زمانی که مردم خودشون به این نتیجه رسیدن که بابا ما چرا داریم تن میدیم به این مسخره بازی‌های یه سری افراطی و خود مردم اومدن این کینه‌ها و مثلا نفرت‌ها رو گذاشتن کنار و تونستن در کنار هم زندگی کنن. ولی تا قبلش همینجوری این تحریک‌ها وجود داشت. از طرفی یه سری‌ها معتقدن که توی به آرامش رسیدن، به ثبات رسیدن کشور شاید تاثیر مثبت داشته به خاطر اینکه بالاخره کمکشون کردن برای جنگ با داعش و اینا، حالا هرچند که خب منفعت خودشون رو اونم دنبال می‌کردن. ولی یه سری‌ها معتقدن که این تاثیر مثبت داشته، هرچند که در نهایت تاثیرهای منفیش بیشتر از مثبتش بوده. و نکته دیگه هم این که خب یه جورایی وقتی که عاملای نفوذی دارن سیستم رو اداره میکنن، خب دلسوز خود مردم نیستن، اولویتاشون یه چیز دیگه است. هیچ وقت مشکلات فساد اقتصادی و اینا از بین نمیره و خب الان این کشور خیلی مثل خود ایران درگیر اختلاس و اینا هست که خب سرعت پیشرفت رو خیلی کند میکنه. مثلا همین ساخت و سازی که میخوان بکنن یا بازسازی که میخوان بکنن کلی پول از روش خورده میشه و هدر میره و اینا و سرعت بازسازی و پیشرفت رو کند میکنه. و حالا علاوه بر همه اینا اون ریسک چیزام هست دیگه، اون تهدید امنیتی هم همیشه هست به خاطر اینکه اینا ممکنه یهو اولویتاشون رو جابجا کنن یا مثلا وارد جنگ بشن، جنگی که خود مردم عراق دنبالش نیستن و اینا. حالا چیزایی هست که میترسن که در آینده مشکلی به وجود بیاره. ولی در کل دیگه به نظر امیدوار میان همه مردم به آینده. امیدوارم که همه چیز براشون خوب پیش بره، حالا این قضیه هم برطرف بشه. به هر حال تو راه اومدیم یه رستوران که استراحت بکنیم، چای زغالی بخوریم. اراك شغل مره امام علي الهادي. شکرا، ممنون. خیلی خوبه، قشنگ همه جا اینجا چای زغالی پیدا میکنی. خیلی عاشق چایی ان عراقی‌ها. قبل از تمام کردن این ولاگم خواستم یه نکته هم بگم راجع به این تجربه هایی که داشتیم تا الان. واقعا کیف کردیم از مهمون نوازی این عراقی‌ها، معاشرت باهاشون. خلاصه اصلا خیلی مهربونه، واقعا با اخلاق و محبتشون خیلی حال کردیم. یعنی هر چی بگم کم گفتم. حسابی مجذوب شدم، تحت تاثیر قرار گرفتیم. واقعا فرهنگ غنی دارن. یعنی هر جوری که نگاه می‌کنی می‌بینی که این مردم با این همه سختی و این همه ستمی که کشیدن، انقدر خوش اخلاق، انقدر محترم، انقدر غیر نجات پرست، اصلا واقعا فوق العاده ان. تحسینشون میکنم، تجربهمون عالی بوده. حالا بریم ادامه ماجراها رو هم توی ولاگ‌های بعدی ببینیم. اگه تا اینجای ولاگ خوشتون اومده یه لایک بزنید که یه انرژی خوبم به ما بدید و سابسکرایب بکنید که ولاگ‌های بعدی از عراق رو هم از دست ندید. آره دیگه میریم سمت کردستان. البته امروز اول از همه میریم پایتخت سابق داعش رو میبینیم. قسمت خیلی غم انگیزیه توی عراق ولی خب جزء تاریخ، جزء قسمت خیلی عبرت آموز این کشوره. واسه میریم میبینیم توی ولاگ بعد اونو خواهید دید و بعدش کردستان عراق که اصلا میگن یه دنیای دیگه است برای خودش. بریم با هم ببینیم. تا ولاگ بعد، بدرود.